برادران عزیز، این چه مصیبتی است، این چه امتحان و بلای است که خداوند پی هم بر ما می فرستد. برادران عزیز، حالا هم این همه بلا و مصیبت را کار طبیعت می دانید؟ حالا هم نفهمیدید که این همه بلا و مصیبت به سبب عملهای بدی ماست؟ حالا هم از آن گناهانی که در پنهانی ها انجام می دهید توبه نخواهید کرد؟ حالا هم در شبکه های اینترنتی با سخنان فحش و پهن کردن ویدیو و صورت های زنان نیم برهنه و لوچ در پی بی حیا کردن و به فساد کشیدن دیگران هستید؟ حالا هم در آن ماشین های گرانبهایی که خداوند به شما داده است زنان مسلمان را به زنا می کشید؟ یک بار هم فکر نمی کنید که خداوند روزی از این نعمت های داده اش ما را می پرسد؟ حالا هم نفهمیدید که چرا خداوند بر ما چنین بلا و مصیبت ها را می فرستد؟ حالا هم برای توبه صادقانه کردن آماده نیستید؟ وقتی شراب می نوشی، زنا می کنی، حق مردم را می خوری، عذاب خداوند که در حال نآمد گمان می کنی که خداوند تو را بدون هدف و بیفایده پیدا کرده است. این همه آبخیزی، قحطسالی، زلزله و دیگر نوع عذاب خداوندی سزای بداعمالی خود ماست و خداوند عذاب بعض گناهانمان را برای ما می چشاند تا از گناهان توبه کنیم و به سوی الله رب العزت بازگردیم. الله متعال در قرآن عظیم الشأن می فرماید: استعیذ بالله ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. به سبب بد اعمالی مردم در خشک و دریا یعنی در روی زمین فساد پهن شد. مراد از فساد آبخیزی، قحطسالی، زلزله و پهن شدن هر نوع بیماری ها و قتل و غارتگری است. تا چشاند خداوند سزای بعض گناهانشان را باشد که آنان به سوی حق باز گردند، یعنی از گناهان باز ایستند و توبه کنند. باز هم اگر خداوند تو را مهلت داد و تا آخر عمر عذاب نفرستاد، گمان میکنی که خداوند از حال تو بیخبر است و تو به سوی او باز نمیگردی؟ گمان میکنی که خداوند تو را بیفایده و بدون هدفی پیدا کرده است؟ الله رب العزت در سوره مؤمنون میفرماید: استعیذ بالله افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الینا لا ترجعون. آیا گمان کردید که ما شما را بیهوده آفریده ایم و همانا شما به سوی ما باز گردانده نمی شوید؟ یعنی البته شما به سوی من باز می گردید و از هر یک عملی بدی خود در پیشگاه من جواب خواهید داد. و در دیگر آیت الله رب العزت می فرماید: استعیذ بالله ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. و گمان مبر که خداوند از آنچه ستمکاران میکنند بیخبر است. نه، بلکه کیفر آنها را برای روزی که چشمها در آن خیره میشوند به تأخیر میافکند. یعنی خداوند سزای ستمکاران را تا روز قیامت به تأخیر می اندازد و صبر می کند. ولی آن روز که فرا رسید هر انسان ظالم و ستمکار برای هر یک ظلم و ستم خود سزای مناسب خود را می گیرد. پس ای شخصی که در پنهانی ها گناه می کنی، وقتی خداوند گناهت را ستر کرد و پوشانید و در حال عذابش را نفرستاد، از رحمت و صبر پروردگار سوء استفاده می کنی و باز هم گناه کردت را تکرار می کنی. ای شخصی که در ماشین خود زنان فاحشه را برای زناکاری سوار می کنی، ای شخصی که همراه زنان فاحشه به لب دریاها رفته به فسق و فساد مشغولی، ای شخصی که در شبکه های اینترنتی
به پهن کردن ویدیو و صورتهای زنان نیم برهنه و لوچ هستی و در پی بی حیا کردن دیگران هستی. این شخصی که در پنهانی ها به تماشای فیلم های فحشا، یعنی فیلم های مبتذل و بی حیاگی عادت کرده ای. این شخصی که به قلابی و مردم فریبی مشغولی. این شخصی که قانون الله رب العزت را پایمال میکنی. تو گمان میکنی که وقتی در آن ماشین گرانبهای خود برای زیناکاری زنان فاحشه را سوار میکنی، وقتی حق دیگران را میخوری و دیگر گناهان را انجام میدهی، خداوند خبیر از حال تو و این همه عملهای بد و ناروای تو بیخبر است؟ پس چرا بعد از انجام این همه عملهای بد و ناروای خود توبه را فراموش کردی؟ تو نمیدانی که دروازه توبه همیشه باز است و خداوند انسان توبه کننده را دوست می‌دارد. برادران عزیز، حالا هم دیر نشده است. به سوی خدا بازگردید و از همه گناهان خود توبه نصوح و صادقانه کنید و یک انسان مطیع و فرمانبردار الله باشید. والسلام علی من اتبع الهدى.